رئیس عمومی ریاست تربیت بدنی و ورزش را داریم. جناب دکتر صاحب یونس پوپلزای سکرتر جنرال کمیته ملی المپیک در پنل هست با ما. جناب دکتر صاحب نجیب الله اسکندر رئیس فدراسیون تکواندو هستند با ما. جناب محمد بشیر ترکی مربی تیم هستند و جناب فرزاد منصوری ورزشکار ما که کاندید بودند و متاسفانه نتوانستند که حضور پیدا بکنند. در ابتدا ما از جناب رئیس صاحب حفیظالله ولی رحیمی خواهش میکنیم که صحبت‌های افتتاحی خود داشته باشند. رسانه‌های عزیز و حاضر در تالار کمیته ملی المپیک کشور، هیئت رهبری کمیته ملی المپیک و هیئت رهبری فدراسیون ملی تکواندوی کشور، اولتر از همه خب باید زیاد نبریم که تبریکی بتیم 3 مدال برنز را که پارا تکواندوی ما دیروز در مسابقات کسب سهمیه المپیک پارا المپیک جهانی که عرض کردن که الان افتخار برای کشور آوردن، گرچه سهمیه نگرفتن ولی 3 مدال برنز افتخار به مملکت با خود فردا انشاءالله در پرواز میارن. قسمی که تمام دوستا در جریان هستند، کمیته ملی المپیک و همچنان ریاست عمومی تربیت بدنی و سپورت بعد از مسابقات جاکارتا آمادگی را برای 2020 توکیو شروع کردند و تمامی امکانات را که در چوکات از این دو اداره، هم ریاست عمومی تربیت بدنی و سپورت و همچنان در چوکات کمیته ملی المپیک کشور داشتند، نهایت کوشیدیم تا اکثر امکانات بر فدراسیونایی که توانمندی زیر دارن که کسب سهمیه کنن در اختیارشان گذاشتیم، با شمول که برای اولین بار ما شاهد در 8 رشته زیاده از 27 ورزشکار، پارتنر و مربی رشته‌های مختلف ما اسپانسر گرفتیم از آیوسی که یک کلانترین دستاورد بود برای اولین بار در چوکات ورزش افغانستان ما برای ورزشکارایی که کاندید هستند برای المپیک اسپانسر از طریق آیوسی گرفتیم و همچنان تشکر میکنم از فدراسیون ها، همش واقعا شب و روز زحمت کشیدن و تمام امکانات که داشتن کوشیدن تا ورزشکارای عزیز ما را آماده بسازن برای کسب سهمیه المپیک که از او جمله طبعا فدراسیون ملی تکواندو یکی از پر افتخارترین فدراسیون‌های کشور که 3 مدال المپیکی که تا فعلا افغانستان افتخار آوردن همین رشته ورزشکارای عزیز تکواندوی ما بود و همچنان از آسیا و از مسابقات جهانی خاطر زیادترین مدال در رشته‌های ورزشی ما در آسیا و از المپیک در همین رشته تکواندو داریم و تمام مراحل که و زحماتی که ضرور بود برای کسب سهمیه برای ورزشکارای عزیز ما، هم ریاست کمیته ملی المپیک، هم تربیت بدنی و هم خود فدراسیون محترم زحمات خود کشیدن و تا آخرین روزی که ما اینجا شاید خداحافظیشان بدیم، یعنی با امید ازی بدیم که انشالله حداقل 1-2 کسب سهمیه در رشته‌های مختلف تکواندو در وزن‌های مختلف خواهد داشته باشه و طبعا که متاسفانه ویروس کرونا جهانگیر است و در هیچ جای نمیتونه که تضمین از او باشه، ولی تمام کوشش ما همین بوده که از اول و تا امروز که تمام ورزشکارای ما باید تمام معیارها را همگی را در نظر گرفته تا بتونیم که سیف باشیم، ولی باز هم هیچ وقت نمیتونیم که 100% گارانتی باشه که هیچ کسی با تمام معیارها میتونه که بازم بعضی ویروس کرونا گرفته باشه و موضوعی که چطور این واقع شده طبعا یک فاجعه برای نه تنها برای فدراسیون تکواندوی افغانستان بلکه یک فاجعه برای تمام ورزش افغانستان است. متاسفانه که امسال ما در مسابقات توکیو تکواندوی ما یکی از پر افتخارترین فدراسیون ما حضور نخواهد داشتن. بقیه موضوعات میخوایم با
جناب دکتر صاحب سکندر رئیس فدراسیون ملی تکواندو کشور اینا صحبت کنم. از طریق شما با هموطنان عزیز خود به اجازه جناب دکتر حفیظ الله ولی رحیمی رئیس کمیته ملی المپیک و رئیس عمومی کمیته تربیت بدنی و ورزش افغانستان، قسمی که همه هموطنان ما و شما در جریان هستین، از مدت 4 سال فدراسیون ملی تکواندو شب و روز زحمت کشیدن، نه عید دیدن، نه رمضان دیدن، نه رخصتی را دیدن، شب و روز در شرایط بسیار سخت کرونایی که حتی هیچ ورزشکار فعالیت نداشت و ما از کمیته ملی المپیک به خاطر از اینکه ما بتانیم ورزشکارهای خود خوب آماده بسازیم، در همون شرایط هم فعالیت خود با حفظ مراعات شرایط بهداشتی ادامه دادیم. و این که ما چند سوالی را که شده بود میخوایم وضاحت بدم که فدراسیون ملی تکواندو در سالهای گذشته هم پلان و پروگرامی که داشت و تانست مدال المپیک بگیره، در این سال همچنان پلان خود داشتیم، ولی مشکلاتی که در تطبیق پلان ما ایجاد شد، یگانه چیزی که باعث مشکلات شد خودش ویروس کرونا بود. قبلا ما در کوریا کمپای تمرینی می داشتیم و از کوریا مستقیم با مسابقات المپیک و مسابقات مهم می رفتیم که ما پلان گرفتیم که کوریا بریم، به دلیل شیوع مرض کرونا کوریا نپذیرفت که برنامه خود ما داشته باشیم، ولی قرنطین اعضای تیم ملی ما شده بود، تمریناتشان جریان داشت. یک کمپ تمرینی که در جریان قرنطین در کشور ازبکستان برگزار شده بود، یک کمپ تمرینی بسیار خوبه، کشورهای مختلف دنیا در اوجه حضور داشتند. تیم ما با یک آمادگی کامل در او کمپ تمرینی حضور پیدا کرد. بعد از ختم او کمپ تمرینی اینا قبل از رمضان آمدن و این ورزشکارایی که در ترکیب تیم ملی ما قرار دارن، یک تعدادش از در ایران زندگی میکنن، اینا باید به خاطر ویزه خود، به خاطر خروجی خود باید ایران برمیگشتن، رفتن ایران و ما قرار بود که کمپ تمرینی دوم ما در 15 رمضان شروع شود که باز از مو کمپ ما بریم به مسابقات المپیک. بدبختانه شیوع مرض کرونا سبب شد که اونا وزارت خارجهشان به ما دوباره ویزه نده و اجازه کمپ دوم ندادن. به می دلیل تمرینات ما جریان داشت در داخل کشور و یگانه راهی که ما دیدیم گفتیم باید ما یک کمپ تمرینی در خود اردن برگزار بسازیم که ورزشکارای ما برن اونجا هم سیف باشن و هم تمرین خود بکنن. و زمانی که ما از اونا تقاضا کردیم، کشورهای مختلف دنیا یک کاتگوری‌های دیگه که از کشورهای به حساب از لحاظ امنیتی سیف هستن، اونا ویزه ارایول کار داشتن، ولی ما اول باید تاییدی برای ما روان میکردن تا تاییدی، بعد از تاییدی باز ما میتونستیم بریم در اونجا ویزه بگیریم. این زمانگیر شد، مدت 2 هفته گذشت و بعد از اینکه ویزه ما آمد، ما با عجله روان شدیم به طرف اردن. زمانی که به طرف اردن رفتیم، ورزشکارای ما از همیشه ورزشکارایی که از ایران می آمدن از بندر اسلام قلعه داخل هرات، از هرات تکت هوایی بر از اینا گرفته می شد. به می دلیل که ورزشکارا چک شود و این حتمی باید یک تست کرونا را پشت سر بگذرانی و اسناد از تست کرونا را داشته باشی که با تست کرونا از اونا منفی شد، آمدن در کابل تمریناتشان ادامه پیدا کرد. قبل از بعد از 72 ساعت بعد از اینکه اون پروتکل همونطور است که وقتی که یک تست اجرا میشه بعد از 72 ساعت بعد دوباره تست گرفته شد. 72 ساعت بعد تست گرفته شد که ما روانی اردن هستیم. تست خانم سمیه غلامی مثبت برآمد. خانم سمیه غلامی را مستقیم روان کردیم به شفاخانه، اتاقای از اینا را از ورزشکارا را ایزولیشن و تغییر دادیم، ایزولیشن کردیم هر ورزشکاری که در خوابگاه بود و خوابگاه را ما به خاطر از اینکه اینا سیفتر باشه در شهر نو، خوابگاه بسیار خوبه بر از اونا در نظر گرفته بودیم، غذای متناسب هم بود و خوابگاه خوب. بعد از اینکه
ما رفتیم کشور اردن، 6 نفر از تیم ما تستایش منفی شد توسط همون تستای کرونا. رفتیم به طرف دبی و به طرف اردن. زمانی که به اردن رسیدیم اونجا باز دوباره از تمام اعضای تیم ما تست گرفته شد و نتیجه از او 24 ساعت بعد آمد. همه اعضای تیم ما منفی بود. سر از وام که به خاطر از اینکه اینا یک کانتکت مستقیم با خانم سمیه غلامی داشت، ما اتاقای از اینا را برشون علیحده گرفتیم. تمرینات ما با ماسک و با شرایط بهداشتی صورت گرفت و تست دومی که باید 72 ساعت بعد از این روزی که باز تست اول آمد نتیجهش باز گرفته شد تست که دو تست خانم زهرا مرزایی تستش مثبت برآمد. به اساس پروتکل هر زمانی که در یک تیم یک ورزشکار تستش مثبت میبره، دیگه از اعضای تیم هر روز باز تستشون تکرار شده میره. این تست تکرار شده رفت. یک روز بعدش که تست گرفت، روز بعدیش که تست گرفت تست کسی مثبت نشده بود. یک روز بعدش که باز تست گرفت تست محمد مرزایی مثبت شده بود. خب اما تو پیش آمد رفتیم که شبی که سوایش وزن کشی است تست محسن رضایی مثبت شد و این تست محسن رضایی که مثبت شد این رسید به 50% ورزشکارای ما و ما با دلیل همی که 50% ورزشکارای ما مصاب به مرض کرونا شد، ما را مطابق با پروتکل اجازه در وزن کشی ندادن. با وجود که اول ما را گفتن بین شما وزن کشی بکنین، پس آن پروتکل برای ما کشیدن که معذرت میخوایم بس به اساس اینی پروتکل که پروتکل قبلا هم برای ما روان کرده بودن، تست 3 نفرتان مثبت شده و نفر 4میتون حق وزن کشی را نداره. مرض کرونا مرضی بود که تمام این مسابقات همه قدر که به تعویق افتید به دلیل عظیمی و این با یک شرایط بسیار ضیق برگزار شده بود. پروتکل بسیار جدی فقط از میدان هوایی ورزشکارها گرفته شد راسن به هتل، از به دروازه هتل کس حق خارج رفتن نداشت. ما دمی 10 روز فقط دمی هتل بودیم پیش از اینکه تست ما را مثبت شود و محل تمرینی به شکل آنلاین بوکینگ میشد. فقط جایی که بسیار سالون کلان بود، حدود 2 تیم میتونست همزمان در اونجا تمرین بکنه و ساحه بسیار فراخ بود که یعنی از تماس مستقیم همه جدا بود و در اتاقا همگی اتاقا را جدا گرفتیم. اون زمانی که تست خانم مرزایی مثبت شد، خانم زهرا مرزایی مثبت شد، همه ورزشکارا دیگه جدا بودن. از اون شروع که ما این در نظر گرفتیم، کسایی که کانتکت مستقیم بودن اونا رو براشون اتاقای علیحده گرفتیم. بالاخره به مرحله رسیدیم که باز دیدیم که 3 نفر که مثبت هستیم یا رو بیخی کسایی که کانتکت پرسنت بودن اونا رو مستقیم هر کدامشون مستقل یک اتاق دادیم و ما کسایی که 3 نفر هستیم ما اومدیم در یک اتاق. یعنی شرایط ایزولیشن در نظر گرفته و او کشور با امو تدابیر خود تنها افغانستان مصاب ورزشکارایش مصاب مرض کرونا نبود. تعداد زیاد ورزشکارا مصاب بودن، تستشان مثبت شدن و از مسابقات حذف شدن، ولی تیم ما به دلیل از اینکه تعداد ورزشکارای ما 6 نفر بودیم، تیم ما و 3 نفر مثبت شد، ما هیچ ورزشکار ما نتونست که در این مسابقه حضور پیدا کنه. البته قابل یادآوری است که کشور مثلا هندوستان به دلیل مرض کرونا هیچ حضور پیدا کرده نتونست. اکثرا ورزشکارایی که تستشان در کشورهایشان منفی مثبت شده بود و حضور پیدا کرده نتونستند. تعداد ورزشکارا که داخل هتل شدن اونا مثبت شدن. این جلب کرونا رو گرفتنش راستی که کار مشکل است و این هم یک تجربه نو برای فدراسیون‌های جهانی و برای کمیته ملی المپیک جهانی است که پروتکل‌های جور کرده که این پروتکل‌ها هم شاید نواقص داشته باشه و این یک تجربه نو است که ما تا نهایت کوشش و تلاش خود فدراسیون ملی تکواندو افغانستان، کمیته ملی المپیک افغانستان و ریاست تربیت بدنی نهایت تلاش خود کردن، ولی که
قضا و قدر قسم دیگه بود که نتونستیم که کسب سهمیه بکنیم، ولی ما بر شما ایره باور دارم که تیم ما کار را که کردیم یک تیم بسیار خوب قوی جور کردیم که ورزشکارایی که ما رفتیم در کشور ازبکستان از قدرت‌های تکواندو همش در اونجا حضور داشت. تیم خدا که مقایسه کردیم یک تیم بسیار خوب آماده برای کسب سهمیه در حدود 90-95% داشتیم، ولی این که خواست خدا چی است رو آدم نمیفهمه. شما مطمئن باشین که ما این تیم وقتی که ساخته میشه کار بسیار دشوار تیم سازی است، یعنی وقتگیر تیم است. از این بعد انشاءالله که در هر رویداد همونطور که در رویدادهای قبلی رفتیم دستاورد خوب داشتیم. فدراسیون ملی تکواندو دستاوردهای خوب انشاءالله خواهد داشت.